براغت مادر بذار شما چی میگی؟ خود سنگ زده داخل ماشین چه دستنگ برو دامینه باش برو رزی خبره برش کن برش برو روش بزن بیش آقا یه ازاره نه آقا چیدت بیا آقا چیدت بیا آقا چیدت بیا نه چی بینه چی دیره دوی من رفته بودم دنبال پدرش چی شده؟ چی شده؟ چی شده؟ سربازه چی داده؟ رفتن کجا رفتن؟ بیله بیا بیله بیا نمک زوم بزن بیله بیا
دیگه تا نبردم برو. رای نه دیگه هی بیت که یه کامل خواهی درست کن. سیانی این تخت نم بود سرش یه چوی داخل. برای دیگه. برای بیل بیا. بیدن رم بیا. اون بگم ویدیو کن. ویدیو کنه بیا. نه تا بچه امروز هم بابرین دعا کنم. روزی تا این کنی. چیزی هایی باید. ای برداشت بوشو من دا. باید تحقیق بو بیاد زن نه؟ باید چه بو بیاد بوشو برا هم تحقیق بو برا شانه اونی دا؟ نه ایجان نسیش نیست پاتو یونی کنده اوشو علی آده خوب کنه باش Ben ne yapıyorum? Bize. Mak. Ne? مش كلمش ده بالطهنية ماشي
tam içine devam ettiğimiz yerlerden sonra. Basi. Su basi. Adam sesine diyor. Sesine. Ağrı da. Adam sesine diyor. Sen kitap sesine diyor. Bak. Kuşanayı kuro. ماشین سنوری بالا ده گم ماشین مردم خرابی پیله نده پیا بیاره دا بیارش بالا ay ikisi yardım olsun hadi biliyor بجد بجد لويتا بلا جابر إلى دوما بلا جابر دوما أوكي شو بديش نيا يا يعني هو داي نيا öyle mısın? نيا نيا هو سيم هو بس يبقى Bilen ne oldu da? Sen ne oldu da? Umarım ne ala ola. Çünkü derse. Ay. Için. Dilan sonra. Güzel çok güzel çiğdi. Seçtim şunu. Yine merdiveni bırak haydi kubuda. Babila. دقیقا همینه درست کن که داخلش خوست سیمان شیم تکون جایی هم سال خواهیم چون ای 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 نه باید تحقیق سلام الله فرم سلام علیکم. سلام خسته نباشید. نه در خدمت مادر خوبی؟ سلامت باشه حسن آقا چی؟ بفرمایید خوبی شمایی؟ سلامتی بفرمایید در خدمت میگم ماشین ما رو ماشین ما خریدیم یه تغییر ما بده. ماشین اینم چه؟ سندش اینم قولنامه.
ماشین چنه؟ ماشین پژو از نمایشگاه نیسان عالی خریدیم. چقدر خریدی؟ چه خریدی؟ من 120 میلیون پول دادم. 20 میلیون؟ نیست. ولی حالا فیلم نخنان. من چیکار دارم به شما؟ باید فیلم نبرن تا اون ماشین تحویل جناب عالی بدم. من ماشین خریدم، باید ماشین به تحویل بده، آدرس شما داده، اینم ماشین اونجا زده. حالا بود سل مدارش کنم. نه همینجا نگاش کن. با ما خواهم فرار میکنم. اعتباری به شما نیست. خواهم این فرار قانون کپیشه. اینم سند ماشین. درسته. خب میخوام فرار کنم. میخوام میرم خونه هم میرم ماشین باشه. رو زیره. اعتباری نیست پارش میکنی. میگیریش نه به نام با- خودته. ببین با یرفل سن. سند ماشین به نام شماست. بله، به نام درسته. مادرته. درست. اینم قولنامه. من دیروز قولنامه کردم 120 میلیون پول دادم. خب اون ماشین من 90 ماشین گرفتن سوار بشم، نه ماشین نگرفتن درست، تو این درست. گرما از این درست. بیامون بیام بالا دنبال شما. درسته ما در خدمتیم بابا بخش. بعد این ماشین رو من 90 تا فروختم. خب 45 میشه پیل دام 45 تا سجده. بعد اون چون پیلو بو یا نه؟ ببین من اول 2 روزه شما نمام دادم. دادم. من الان 3 ماشین روز بوده خریدم، حالا خب پیل من ندادم. ماشین خریدم با من درست. آدرس شما رو دادن، گفتن حسن. من اونم ماشین اون رو پایین گذاشته اونا. درسته بله. رفتم من دیدم، ماشین نگاهش هستی کردم. هم یه نوردون بالا گم شاید مال مردم خب بیزم من چی برش بشه بالا بالا خراب خراب بشم میشه. برم بیشم از این اذیت نکن منو. ما قسم اذیت شدن نیست. حالا بفرمایید تا داخل بشینیم. دست در نکن. تا هوا گرم. بفرمایید تا داخل ماشین بشینیم. اویسی بده. بخریم. کلید ماشین بده، من باش. میخوام برم. باشه ماشین میدیم. خب ما بال پیل لبسونیم. من کار به شما ندارم. حالا یه لحظه تشریف بیا. تو ماشین فروختی، سندش هم دادی دست درسته. این نمایشگاه. درسته فهمیدم. درسته خوب باشه. یعنی ماشین اون بیاد کلید چه ماشین بده تا من برم. جناب عالی پیش دی درسته؟ الان الان ماشین ما ما شما درسته؟ خب من باید فیلم تحویل بدم تا ماشین بدم دست جناب عالی درسته؟ من ندارم. شما اگه مخواست پول تداوی بدی سندش نمیدادی، ماشین نمیدادی جون. خب ما 45 میلیون شیستی هم گون سنه چیدیم تا بقیه فیلم بزنی بعد هم سنه زنم به اسمت. الان 3 روز رو بیره فیلم نه حالا نماره. خب من چه چیکار حالا فیلم نو بیره. من پول من نقد دادم. خب این واسه هم برو چک ده، تیم سفره گرفتی، چک گرفتی، برو دنبال چک. دنبال سفره. حالا نیبو خبر شکایت کنه. او آقا مثلا قولمو داد 200 روزه سه چه پیل کنه. پول ندادی. برو دنبال شکایتت. برو ماشین بهش نمیدادی، سند بهش نمیدادی. یعنی اینا سند دست من. هم بنده خدا نه مادر من. مایی اینا تو چیزی ولی نیست. خراب شدنه به اوشه اونو بردنه. خب باشه ماشین دیگه پول چه گرفتی؟ یه دو ماشین گوشه بالا انداختی پول اونو گرفتی. بردی منم پول شو. دارم میخوام خیلی سوار گرفته شم. اوری داری می‌ماه. درست منم کار دارم، زندگی دارم. بیکار نیستم که بیام اینجا. ماشینا نوردم بالا گم خرابی بود. خب باشه. مال مردم خرابی بود که زدیم. خب باید تحویلش بدی. آقای عزیز باید یه تحویلش بدی. اونجا درسته باید پیلش کامل بزنه سیمیانا. من چیکار دارم؟ برو چک می بد نداده. بله، سفته چک بد داده. داده. بله، برو چک دنبال داده. چک. ماشین من باید تحویل بدی. خب ما بیکار نبودم. الان کلید بده زمان من میخوام برم. یه دو موبایل می‌بینم زندون بیدم دوست مادرم داخل زندان. با اون من بردم زندان خونمون هم خراب شد. ما رو اذیت نکنید ما یه اینجا. خورده من مزبور نیستم. من اصلا اصلا هستم. به من گفتم برو آقا ماشین سوار شو برو. نگفتن توی گرما توی سر بالای بیام بالا. خب نگفت پیلش سوخا بده. من نمیدونم چه پول چیه چه رو بده. نگفت آقا چک گرفتی سفته گرفتی درسته شما نگفتید مثلا طرف حساب کیه منواد ماشین ماشین وقتی در نمایشگاه زده سنشن داده دست من اینم قولنامه. بله. خب من چی بگم؟ من باش آقا کارت بچش ماشین سوار شو برو. خب مو بنده خدا گفتم با این 2 روز ماشین بلتین تا چش پیله بود که با مشکل ناره سند بنوتیم ما هم سند نام تش با بعد سر حالا این کلید ما رو بده تا ما بریم. والا همینطوری خوندیم چیزی دیدم جناب. اذیت نکن. قسم ما نیکم اذیت. این قسم دعوا کردن تا دعوا کنیم. نه ما اصلا اهل دعوا نیستیم. ما اصلا اهل دعوا نیستیم. ما هم بالاخره ما هم گرفتاریم با اون داخل زندانه. جوی من الان امروز دادگاهی داره. عزیز دلم به من ربطی نداره. خونمون هم خرابه. من گوسنده پول من دادم که ماشین سوار بشم یه گرمازی سر بالای بیام بالا. درسته ولی خب باید فکر ما هم بود که بالاخره ما هم بدی کلید رو بده نه لحظه صبر کن نه لحظه صبر کن کلید رو بده تا ما بریم. یه لحظه صبر کن عزیز یه لحظه صبر کن اینطوری خیلی نیبه یه لحظه صبر کن من ماشین خریدم. ماشین خریدی درسته ماشین خریدم. الان خب ماشین خریدی از چی خریدی از هر مونگا نیسان آبی خریدم خریدم. خریدی خب باید یه لحظه صبر کن برو بر میزنم. دست من نذار. برو برو بر. تمام
برو بر. دعوا کنیم یه لحظه میگم برو بر. صحبت کنیم ماشین خریدم میخوام برم. خب درسته یخیم صحبت کنیم اصلا بگم زنگ بزنم وکیلم بیا یه لحظه یه لحظه وکیلم وکیلت بیا. یه لحظه صبر کن خب یه دقیقه صبر کن یه دقیقه اجازه بده یه دقیقه خب یه لحظه اجازه بده اصلا شما ماشین تا حالا نمیدی خب میدونم بیکار نیست ماشین اونم زده اونجا. خب درسته یه لحظه به تو تماسی بگیرم یه لحظه اجازه بده بفرمایید تا داخل بشینیم خب یه لحظه تمام من خودم صبح ماشینم بشینم من بیکار نیستم. خب درستی فرمایید یه لحظه فقط اجازه بده همه به سکوت شما بیکارن. یه لحظه مرد حسابی. یه لحظه اجازه بده ما خیلی گرفتاری داریم حالا نمی‌تونی یه لحظه اجازه بده بفرمایید داخل بشینیم گرفتاری همش اما یه آیتی بیارین هوا گرم دست دادن. همش هم به گردن هستن گرفتاری نمی‌تونی باید ما درستی گوی ولی خب بنده خدا فیلمان حالا نذاری من چیکار کنم؟ من پول دادم ماشین سوار بشم. کاری ندارم چی چک گرفتی، سفته گرفتی برو دو ماه چک سفته. مادرت میخوای آزاد کنی، هر کاری میخوای بگو انجام بده. شما میذار مال داش کو ما با این شرایط با این هزار تا کاری گرفتاری بدبختی دارم بیام اینجا توی گرما این اشعری بیام بالا اینجا دنبال ماشینم. شما اشتباه کردی بابا گفتی آقا ماشین بیار تحویل بده تا بعد میپیله چه من گفته آقا برو ماشین تو اونجا اینا با تمام کردی یا نه گفته آقا برو ماشین تو اونجا بردار برو. حالا تو ماشین دکتر خیلی دیوانه هلا نه یه الو ماشین کارت من کار ندارم. سلام خوبی آقای وکیل سلامتی قربونت آقا ملت تشریف نیاری بالا پایینی خب باشه بی زحمت بیا بالا این بنده خدا مرسی کارال ماشین بیا خب باید صحبت کنیم این طریق قانونش کنیم وش گم این 2 روز ماشین لازم دارم دست در نکنم بابا 2 دقیقه ده باشه دست در وکیل همین وکیل انگار الهی آقای عزیز من بیکار نیستم وکیل بیا. 2 دقیقه صبر کن حالا خداحافظ وکیل شما. میاد یه لحظه آیه خداحافظ شما. آدم بزرگی هستی خب نیمون مثلا شما دست شما در نکنه. بس چی هم نیست با وکیل بیا دادگاه. جان با وکیل بیا دادگاه. نه یه لحظه صبر کن تا یه اوی حداقل بیاریم نه، سیت دست یه شما اوی در صبر نکنه. کن جان دست شما در نکنه. یه لحظه صبر کن دست شما در نکنه. ول کن دست منو. دست دست منو ول کن. بس سه نیست خب ما الان گیریم یه لحظه صبر چیکار کن کنم چی گیری؟ خب ما هم گیری الان میگم پیل دست ما ما دست کوره نزن به الان من. پیل ما برو کوره اون. یه لحظه دست نزن به من. الان سه الان پیل دست ما ندارم. کوره برو باشه الان اصلا بیکار نیست نیست. اصلا نیست عزیز یه 5 دقیقه صبر کن وکیل رو بیا 5 دقیقه صبر کنی یا بیکار 5 نیستم که. دقیقه اون یه چویی بخیر دست شما در نکنه. خب 2 دقیقه صبر کن آقا دست شما در آقا یه 2 دقیقه صبر کن آقا عزیز من بیکار کن گرما 2 دقیقه صبر کن 40 درجه واسه اینجا. خب درست خب بفرما داخل بشینیم او یه چایی بیاریم بخوریم میوه یه چیزی بخوریم تو بیاین داخل میخواد بری دادگاه برو خب نه خب دادگاه خب نه خب میدونم یه 2 دقیقه صبر کن با آقای وکیل الان میاد بیا وکیل اومد من بیکار آقای نیستم. وکیل وکیل ما می نزدیک بیا 2 دقیقه بفرما شما یه لحظه بابا شما اصلا سند شما اصلا سند از اونجا برداشته باشه. اینجوری که مدرک نمیشه شما باید فیش من قولنامه دارم قولنامه نشونه دارم. قولنامه که من با امضای من با پای قولنامه باشه دست بکش. دست بکش امضای من با پای قولنامه باشه آقای وکیل برو اون دست نزن به من. با آقای وکیل صحبت کن وکیل کیه؟ سلام سلام وکیل خوبی سلامتی وکیل ماشین فروختیم جریان و گفتم چیز پخش می‌شد پنجش قرار بده بله حالا این آقا اومد سند و وسیله لورده که قولنامه نوشت نسیم آقای از کی ماشین خرید؟ نه اصلا از من ماشین خرید آقای عزیز ما رفتیم بهاره ماشین نمایشگاه بهاره خب نیسان آبی بله رفتیم که ماشین گرفتیم اینا قولنامه‌اش اینم سندش خب 120 میلیون پول داد آقای وکیل من امضا من گفته برو آقا از نه این از کی کلید بده خب کلید ازش بگیر ماشین تصور شو برو تو به کی فروختی تو؟ من آقا با می‌خواد دعوا کنه مامان تو با بنگادار فروختی؟ بله اصلا حق نداره دست من بذاره بله بله تو دست دوم میاره؟ بله اینا سند ماشینه بله بله وکیل بفرمایید تا بریم داخل بشینیم بیا بریم آقا داخل جان. مشکلتون حل کنم بیا بریم داخل بفرمایید بیا مشکلتون یه 2 دقیقه بفرمایید داخل بشین با یه آی بخریم باشه خب من این خیلی مشکل حل بود بابا هم مشکل ما حل بود هم مشکل شما حل بود برم الان بذار درست ببینم. ماشین گرفتم آقا ماشین مال خودتونه باشه، ماشین باشه، مال خودتونه مشکل اصلا قضیه ماشین حل مال خودتونه کنم. ماشین ما یا فروختونه هم به پولش برسه خب بله. ببینید قضیه پول بعد از کی بگیره بیا بریم داخل بشین باشه بیا بریم داخل بشین بیا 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 تعریف میکنم برام بیا بفرمایید تا بریم داخل مشکل درستی درستی آش شما جناب علی پیل ده باید ماشین تا سوار بود ولی خب یه جوری بگو مزاحم نمیشم من کار بیا دارم درست میکنم بیا برام آقای وکیل سیما هم چی نه ما پیل برس باشه پول چک ما الان گرفتی وکیل- من پول کار چشیدم ما الان وکیل خود سرچ قبول میکنه الان یا، وکیل ما یا، دنبال یا. کارات بابا به ناراضی درست نمیشه خب بله، بیا الان بفرمایید. درست میکنم بیا بفرمایید
من اینجا پول نقد دارم باشه کشیدم باشه مشکل حل میکنم باشه چش تو از کسی خریدی مشکل حل میشه باشه من مجبور نیستم چی گرما بیام اینجا بفرمایید. مشکل نیست مشکل حل میشه آقا ماشین مردم رو برداشته بردی اینجا بفرمایید بشین. بلش بگیر. بلش بگیر. این قولومه آره این قولومه اینم اینا سند داره. بعد سبز ماشین سند آره تو ماشین به کی فروخت ما ماشین به همون گالری نیستم. خب چقدر پول بده 45 چه دادی به من آره بله من چه قرار شد تو همین یکی دو روزه پولش شد ولی خب چی پول میگه؟ نشد. الان این آقا میگه 120 میلیون من بهشون پول دادم. یعنی 30 کارت میلیون کشیدم این به کسی خریده اصلا رابطه به تو خب نداره میدونم یعنی میگه 30 میلیون هم اضافه تر پول داده از 30 اون میلیون، چیزی آره. که قرار بود به من بدم. خود یه اون بنگاه داره بله دیگه نفی میخواد من اون کار با اینش ندارم ولی خب پول منو ندارم. پول در رفت بیا آقا نداره خب میدونم من الان اونجا سند اصلا به نام اون آقا ندادم خب. امضا هم نکردم. یه قلوه فقط نکردی؟ نه فقط سند رو گذاشتم پیشش. خب قرار شد وقتی که پولمو داد خب. برم اونجا سند رو بزنم به اسمش. خب میشه خود یه دیگه قلومه نکردی قلومه قلومه بله قلومه ایناشو فقط سند نزدی آره آره فقط سند نزدیم. خب تو الان با بنگاه داری شما رو داری زنگ بهش بزنی شمارش آره دارم. خب یه زنگ بهش بزن چی بهش بگم؟ یه زنگ بهش بزن ببین پول تو کی میخواد بده این بنده خدا ماشین خریده ربطی به تو نداره اصلا من وقت ندارم وقت اضافه ندارم اینجا باشه 10 دقیقه بشین الان 10 دقیقه بشین مشکل دوتامون حل میشه. آقای وکیل خودش مشکل حل مشکل میشه. حل میکنم این یه مشکل ماشین دست شما داره بفرمایید آقای بخیر. جان. الو سلام خسته نباشی خوبی آقا زنده باشی. آقا میگم شما ماشین رو به چی فروختی؟ این پول ما رو هم چی نزدی؟ آقا پول چه شما هم پول نشده خب من ربطی نداره. شما گل دادی 2 روزه چه پول کنی تا منم ماشین رو بیام تحویل بدم. الان یه آقای اومده اینجا میگه من ماشین رو خریدم. از شما خریده؟ و شما فروختی به یکی دیگه فروخته به ایشون درسته؟ آها یعنی اونم چه شما رو پول نکرده. و الان ایشون اومده اینجا خب میگه من ماشینمو میخوام. من پول دادم میخوام ماشین سوار شم. خب شما چجوری به اون اعتماد کردی؟ خب پول ازش میگرفتی. الان اومده 120 میلیون از این پول گرفته. بله. خب بله اون آقا که شما ماشین رو بهش فروختی خب فروخته به ایشون 120 میلیون هم ازش پول گرفته. چجوری مثلا شما میگید چه که منو پول نکرده؟ یا شما دروغ میگی یا اون. بله منم پولمو لازم دارم خدا شاهد. الان بابام اونجا زندانه مامانم هم اینجا دنبال کاراشیم دیروز رفتیم از زندان آزادش کردیم. الان این آقای وکیلم هم اینجاست خب پول میخواد میگه برای پرونده بابا باید براش پول بفرستم. خب باشه ما میایم اونجا. بعدش تا خودمون حلش کنیم اینجا باشه دست در نکنه. خدا میخوای چیکار کنی داخل چیکار کنی چیکار باش کنم به این آقا ماشین منو بده من برم ماشین خب من ماشین خریدم کلید الان کجاست کلید از کی پیش من ازش گرفتم پیش من کلید پیشته کلید بده من خب خودم میرم مشکل حل میکنم خب بیا ماشین تحویل میدم یه رو 2 روز فرصت بده تا من مشکل پول اینا بگیرم بهش بده یا من باید برم شکایتی نکنم نه حالا شکایت نکن یه روز 2 روز خب 2 روز صبر کن حالا شکایت کردی شکایت کن شکایت اینا نمیتونی کنی برو شکایت اون طرف خودت کن خب بله خانم تا آقا به پولش برسه نه نگاه کن وضعیت زندگیشون رو نگاه کن الان خونمو خراب کردن بابامو بردن زندان مامانم دنبال کارم کسی هم ندارن زندگی من از این بدتره اینا به خاطر باباش ماشین فروخت من خب پول گرفتم چه احتیاج داره ماشین خریدم دنبال کارم برم بدبخت حلش میکنم برات اون مشکل نداره پول اینا بگیریم بهش بدیم اون حل میکنه خدای درو عمودت من به غیر از پولم که دیگه چیزی نمیخوام پولمو چه بگیرم ماشین رو به دستی تقدیم درست میکنم برات این نگاه خونش خراب شده باباش زندانه الان دنبال کارا باباش دارن با خیلی مشکل زندانی باباشه حالا بعد از اون
دادگاه کشیک داریم برای مادرش یه پرونده داره خب حالا من پس بردم. تا بعضا برین دادگاه اصول بعضا باید بریم دادگاه برای مادرش خب حالا به خاطر مادرش و خودت من این کلید بهش میدم. باشه، دست شما چیزی باشه. بدون. من خودم خب، کارت حل سلام میکنم علیکم. چشم اینا آه. کارشو درست کن. پس چشم. فردا دو روز پس یه فردا. 2 روز فرصت بده 2 روز 3 روز باشه، حتما اینا کارت به حل خاطر میکنم شما و گل رو یه رو دو رو باشه. ماشین ندارن خب بذار ماشین دستشو باشه خب این کار خوبی نیست. باشه ماشین بیا کارت ندارم، حل بیا میکنم اینا. مشکل خب نداره خدا شاهده من مثلا میخواستم از سوء استفاده کنم ماشین رو مثلا بیاوردم بالا گفتم ماشین رو فروختم خدا رو خوش نمیاد بیارمش بالا گذاشتمش اونجا پایین گفتم خراب نشه. گذاشتمش اونجا پایین. من ماشین نه، خیلی من می‌خواستم سوارشم مثلا- برم. می‌خوام نه، به زور دو متوسط روز شدم. فرصت بله. شه به خاطر این وضعیت زندگیشو به خاطر باباش بریم دنبال کارا حالا باباش من ماچیل ماشین دستمون اینم سند میتونم باش، سوارش سند کنم. ولی داشت. شما روز دادی با مادرش باش. دست مشکل نداره. نداره اینا. دست به خاطر نداره. شما درست صبر میکنه. ولی ماشین رو بهم خودم وکیلشم خب خود یه خود کارش ماشین کارش حل میکنم هیچ دست نگران شما نباش. داره. یه دی آب بخور دست شما داره. بفرمایید. یه قول 2 روزی کارش حتما باشه هر چی الان ماشین فردا بشه میریم اونجا تو گالری نیسان آبی اونجا عمل میتونم باش ببینم فردا بیا خب تا با هم بریم اونجا تو چیزه یا مشکل شو هر شد اونجا ماشین تحویل بدیم بریم آره همون همونجا یا پول من بده یا ماشین من بده. نه همونجا دیگه کار آره، حل خودم میکنم ما چه بذار از پولمون نصفش گرفتیم نصف دیگه هم بگیریم ماشین رو دستی تقدیمتون میکنیم حالا خب فردا به پولش برسه این چون مشکل داره خب مشکل دادگاهی داره باید باباش آزاد بشه خب باش فردا بیا اونجا کالری. یه. نمایشگاه ببین میخوام چیکار. باش خداحافظ شما. آقا دست در نکنه سر شما نکنه. شرمنده هستیم ببخشید. سلامت دست در نکنه. منم ناراحت بودم نه اصلا تو پول نیست دست ببخشید در مادر. نکنه. شما بالاخره پول یه دارید خودتون ماشین گذشت. باشه، دو من فشار آمده 320 میلیون پول دارم. آقای میگن وکیل. زنگ بیاد بزنه خب بیا اونجا تو نمایشگاه کار باشه، حل کنه خودت برو سلامت باش. دست خداحافظ. در نکنه برو به بله. سلامت خداحافظ. ببخشید خب آقای وکیل اصلا خوبی زنده باشی ما بعد از اون دادگاه داریم خب بریم به خاطر مادرت خب ولی یک شرطای من با ضابطین کلانتری خب بله چیز کردن که به ظلم مادرت خب بله یه کم بشه باید او شکایتایی که به پلیس کردیه اونا رو برای بریم خودم؟ آره برای خودت بریم رضایت بدی خب اون ضربه‌ای که به مادرت وارد شده اونم بریم رضایتشو بدی همه رو باید خب رضایت آره بدی؟ به همه رو رضایت بدی خب هیچ گونه شاکی از دست مأموری چیزی نداشته باشی تا از جرم مادرت یه کم بشه و مادرت آزاد بشه یه هیچ گونه فقط اون 30 میلیون جریمه رو باید بدی اون 30 میلیون یه اون 30 میلیون جریمه رو باید بدی فقط میتونم پروندهش رو یه قول دادم که این رضایت ها رو بگیرم براشون برای ضابطینشون ولی طوری بس تمام برام زندون زریمه نخیه نه آره تمام برام زندونی شبچشون یه اونشان اختیار خودتونه من یه این کار برات کردم بعد از اونی اونم که دیگه سنیز نه دستش خالیه مو برام زندون هی ده چه میوبویه من برام زندون چه میبویه آره کم میشه آره اون طوری نیستن در تا برام زندون تو چه دوی کور برزندون پا چی ایران نه هم میره به استوری خیلی چکین نه گایه نه گوستن چیه نه هیچی نی غیر آقای تا وکیل شما میتونید یه ذره از پول کم کنید که ما از این پول چه میخوایم بگیریم 45 تومن چه میخوایم بگیریم نه آقای وکیل من خرج داره پرونده ها خب هزینه دادرسی داره وگرنه من یک پول به خدا هیچ ما دست فقط همین نمیگیره. ماشین نداشتیم و این چند تا گونی گنده ما داریم اینا هم برای زمستون گذاشتیم حالا من افاق بهت دادم من یه هزینه بیشتر بود کمش کردم سن به تمام برام زندون نه داب اما الان بابا هم زندونه دوباره تنها کنم و زندون سخن میره واسه نه اوس تختی ره اوس تبدا کاری بر زندون اوس میره دا تو نی ایشا آزاد بون برام زندون تو نیست دا زندون من نخری نه دا ما برام زندون نه دا تا این پیل چه موبیه نه دا چه مشکنه هر زابو قرضی که نمیوریم قرضن اوس مس الان یکی دیا حقیقت ایدرگی بده کوری ما بده سیلی زنم گوشت پاره بویه پرته گوشت پاره بویه زنم بهترم برام زندون چیکار کنیم این کار من برات تو کردم خب یه ولی رضایت ها رو حتما باید بدی به اینا تا ذات لیدیم میرم زندون تو بیو یه خورده به جمع عمل با بفروش برای دنبال بود من یه چند روز چه به زندون هستم آزادی بود
چه میگون جا یافتم الان با شما تماس میگیرم باشه توی جلسه هم باشه خدا اصلا چیکار کردی دیگه برای اون پول هزینه چیز بابات خب بله یه کاراش دیگه الان همینه که به انجام دادنه. فروش ماشین به مشکل خوردیم خب ما نمیدونیم چیکار کنیم دیگه هزینه رو باید جور کنی مبلغ الباقی مونده رو الان شما نمیشه یه کارش کنید چیکار کنم من چند مهلت نهایت بده. اطلاق به دادم چند دیگه به اون مهلت بده یه چند مولخ اون آزادی بابات میفته عقب اونجا پروندهش میفته عقب الان نمیشه کارشو کنید تا نه نمیشه کم باید کم هم هزینه رو باید پرداخت کنم ولی چند روز بهم مهلت بده خب من هر دو باشه پول جور میکنم چند روز مولد میخواد یه هفته یه یه تاریخی هفته. دقیقی بگو که من برم دنبال پرونده بابات یه هفته میتونید یه هفته به مهلت زیاده بدی 3 روز میتونم 4 روز 3 روز باشه دست در نکنه تو 3 روز تو نهایتا 4 روز این پول جور کن خب چه پرونده بابات هم دیگه کارش داره تموم میشه انشالله اون 8 سال زندانیش رو بیاین کنیم 3 سال خب دوباره بعد 3 سال هم یه چیز دیگه داره اونم یه قانونیه هست اونم برم پیش برم حداقل کنش به یه سال و نیم بعدم جریمه نقدش کنم دست در نکنه باشه دنبال کارا بابام باش هر طوری باشه بعد پول جور کنم بابات کارش انجام دارم میدم هیچ مشکل نداره فقط مهم پوله پول باید ردیف کنی باشه پول جور کنم هر جوری باشه برای پرونده مامانت هم خب خب. ساعت یه الان باید بریم خب قاضی کشی بله سال 11 آره باید بریم دادگاه کشی خب بعد از ظهر بریم دادگاه کشی که انشالله فقط اون رضایت‌هایی که بهت گفتم باید باشه رضایت‌های مشکل ضابطین نداره. کامل باید بدی باشه هیچ گونه شاکی از دست هیچ مأموری نداشته باش باشه تو نیست ما چه همه کودک‌ها رو خوردیم با ارفاقای پرونده مادرت خب یه کم بشه و دیگه من قولش رو گرفتم من قول بشه دارم من قول گرفتم باشه مشکل نداره هر کاری خودتون بگی ما انجام میکنیم در خدمت من کسی جواب بدم الو آره من توی جلسه هم یه نیم ساعت دیگه میام باشه خدا باشه حالا میخوای بری یا الان آره بری؟ نه من میرم خب یه بعد از ظهر باید بیای دادگاه خب با مادرم بری؟ با مادرت بیای الان میخوای با هم بریم با هم بریم با هم ماشین هم اونجاست مشکل نداره با هم میریم مشکل نداره بریم آره هماهنگ کن با هم باشه تا حالا من توی جلسه هم آره دارم میام باشه خداحافظ خدا بفرما بیا داده می نمیسونه باندیم تو بیا بیرون دا این هم کلید ماشینه خب دست در نکنه. ماشین تا 2 روز دستت باشه خب تا بریم اون مشکل حل کنم برام یه ماشین هم تحویل بنده خدا بره و پولاتو بگیر برای این پرونده بابا الان بریم آدم آره باید بریم الان باید بریم او سیتسون رو بینه دمش او همسایه هم بگم حواسش بود زکی زکی هم خواه خواه گرجی بیا دا میتونه بینه دمش دا گرجی شاستا زکی بگو ایران داخل شهر خود از آرام سی باشه حواست بیری بود تا هم باشه حواست بود تا بیام باشه میان تا هم میره به خوبی زکی حواست بیری بود تا بیام باشه پیتر تا حواست گوجه همیزا به سایه بشین حواست بود چیش کنه حواسی دلی باید باشه بفرم آقای نکتر
سلام بفرمایید. خانم سمپور درسته؟ آیه شما وکیل ای خالدی آیه خالدی بفرمایید. خب آیه خالدی شما وکیل خانم سمپور هستید؟ بله بله. چیزی که به من الان دست منه ظاهرا یه تخریبی از طرف دولت انجام شده بله. که این خانم ظاهرا یه ذره شیطنت‌های انجام داده. بله. حالا شما میخواین من پرمش گرفتم. خب شما وکیل آره بشین. دیروز هم بازداشت بود خب. خب زندان بازداشتش کردم. خب. بدون وثیقه و بدون چیز خب. خب دیگه الان اومدیم پیش شما یه کارش انجام. خب خانم حسین‌پور شما خب میدونید که تعرض به نیروی دولتی خودش جرمه و زندان داره. چرا این کارو کردید؟ چی تومن زیر اصلا در میشه. تهمت داره؟ خب الان تو گزارش نوشته نیروهای ضابطی ما خیلی دعوا بیشی دور بود. هرچه بی من مثلا تومن سزدیم اصلا در نمیرسم. من خودم تحقیقات کردم خب. اصلا هیچ شاهدی هیچی نیومده چه شاهد بده چه خانم زده. چرا شاهد نیومد؟ شاهد نیومد. کس اونایی که گفتن هم نامعلومن. معلومه کی زده بهش خب. و یه هیچ نمیاد شاهدی بده. این خانم هم دیگه بدون وثیقه بدون چیزی آزادش کردیم. اینا قاضی بهتون آره، دست داد؟ آره. خب خب الان صحبتاتون رو بفرمایید. حالا ببینیم چون یه گزارشی که شده که خانم تعرض کرده. اولا یه جرمی صورت میگیره خب یه جرمی صورت میگیره باید شاهد باشه باید چی باشه هیچی ندارن اینا. خب نه حالا مقصر دادگاه که نیست. نه خود باید خودش حالا شما لایه‌تون هم بنویسید، حرفاتون هم بزنید، هم بشنن ما تحقیقات انجام دادم. خب این خانم اصلا هیچ گونه خطایی ازش صورت نگرفت. هیچ گونه. خب دلیل داری، مدرک داری؟ آره خب یه تحقیقات کردم. خب تحقیقات شما تحقیقات محلی کردم. آره خب تحقیقات محلی شما خب به درد من نمیخوره. من باید یه سند یه مدرکی باشه رو پرونده که خب الان از اونا من الان یا شاهدی میخوام یا سند یا فیلم یه چیزی که این خانم هیچ تعرض نکرد. اما ضابطین ما چون ما بسنده کردیم به ضابطینمون که اونجا بودن نوشتن که این خانم تعرض کرده این ماشین دولتی حالا بهش لطمه وارد کرد و اینا. حالا اگه سندی داریم به حرف شما مثلا که تحقیق کرده برای من چیز نیست، مدرک نیست. شما باید مدرک ارائه یه فیلمی یه شاهدی که من بتونم به طبق اون بود. من نمیتونم بذارم شما یه وکیلی اومدید دفاع کنید. من نمیتونم که حرفای شما رو بزنم. دیروز که رفتم این خانم آزاد کردم خب هیچی دلیلی روی پرونده نبود که خانم سنگ زده به ماشین. فقط گرفتم فقط همینجوری گرفتمش. حالا اینجا نوشته هیچ چیزی نداشتن اصلا. نه شاهدی نه فیلمی هیچی نداشت. من تو اون خراب کرده. آره شلوغی گرفتنش. کرمز زدن. خیلی اونجا خیلی ساختمون روندن. این پسرش هم زده بودن. نه خانم نمیدونید که تغییر کاربری جرمه؟ میدونستید که شما رفتید ساخت و ساز کردید؟ ما والا مزوز دوشتی. اینا خب مزوز که دوشتی میلان نوردیم. اینا روستایی هن اشکایی هم خب هیچ سوادی چیزی ندارن. خب از نگاه وضعیتشو کن. درسته اینکه هم که ما باید تابع قانون باشیم. اگه قانون اجرا نشه که همه چی هرس و مرز میشه. نه خب اینا میگن سوادی ندارن چی بفهمن آقا مزوز میخواد مزوز نمیخواد. حالا آقای خالدی شما اگه صحبتاتون رو بفرمایید به عنوان وکیل آقای خانم حسین ما این جرم از طرف این موکل من صورت نگرفته خب یه 30 میلیون جریمه‌اش کردن جریمه نقدی چه قطعیه خب ولی او زندانیش دنبالش بالاخره زندانیش تخفیفش بده یه کاری کن. حالا ما تا پرونده رو بررسی کنیم. خانم حسین صحبتی دارید دیگه؟ نه دیگه همینه چه خب من پرونده رو بررسی میکنم و سعی میکنم تا آخر این هفته رأی رو به دفترم اعلام میکنم بهتون ابلاغ میکنم. حالا انشالله میتونیم حالا تا جایی که میتونیم حالا برنامه ببینیم چطوریه و طبق سند و مدرک و به طبق این گزارشی که به دستم رسید رأی صادر میکنم. حالا انشالله میتونیم اینا نه سواد دارن خب یه مش تو اشاعر تو صحرا زندگی میکنن وضعیتشون بیاری ببینی اصلا خود میفهمی. بله اونایی که رفتن خراب کردن خیلی شلوغ بود فقط این گیر افتاد. خب حالا انشالله که یه کار حالا جوری بشه که حالا بهتون برسید. ما تابع قانونیم هر چی قانون دستور مطابقش باشه. خانم حسین پورای خالدی که شما که وکیلشین چشمت تا آخر این هفته
رای رو صادر میکنم و از طریق دفترمون بهتون ابلاغ میشه. حالا انشاءالله که بتونیم با منصفانه براشون ابلاغ کنیم. من در خدمتتون هستم. ممنون، خیلی خوش. ممنون. خداحافظ. خدا خداحافظ.